دوستان السلام علیکم. دیر شده از خاطر مصروفیات خو بلیگو موضوعی اجتماعی بلی میگو معاشرتی مسئله مگب نست گمارا مسائل قدر باید یاد شمو دا بورم متر کمین معاشره آدمای خیر کلویا آدمای که خیر شده دیگو مرسا هموتر آدما شکر دا معاشره زیاده ہمیشہ پایماندارا دیشتی گرفتا ہمیشہ ضرورت مندارا نیاز مندارا کنجکش کومک کدا دا مسئلے دوائی مسئلے آپریشن مسئلے فیس کتاب کاپی راشن یا بلوک مسائل کرائے خانہ حتی قرض داریا یا بلوک مسائل نا یہ طرح افراد ہمیشہ باعث خیری جامعہ بدا باعث خیری سوسائٹی بدا لیکن متاسفانہ وہ طرح دبا ہم ہستا ہے کہ ریزہ ریزہ مجبوریہ یہ مردم خود کو فائدہ بال کدا انار بازی میں دوا پیسے ازنار بخرا مثلا برتھ سرٹیفکیٹ دا کارا حتی تا یک موٹر سائیکل ہم گرفتا برتھ سرٹیفکیٹ جوڑ کر یک موٹر سائیکل از برای خدا گاہ 600 روپیہ بدنی برتھ سرٹیفکیٹ دمو زمان یک موٹر سائیکل گرفتا برتھ سرٹیفکیٹ تیار کرتا ہمیں تر نکاح نامہ ہمیں تر طلاق نامہ ہمیں تر یک بلوک مسائل دگایا بلدی ازی انمی بعض آدمائی بے ننگی بے وجدان بعض آدمائی بے غیرت از مجبوریہ ازی قوم فائدہ بال کدا انار ہمیشہ لوٹ ماری کدا بعضیات گرد گوشے ڈی سی آفس شور مخرا یو کس لوکل دا کارشیا یا اخبار اعلان چدا کار کس کی شناخت کارت سے بلا کہ ڈی سی آفس رابطہ کنا یعنی منا امنار بازی میں دیا 2 لاکھ 6 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ از گر شمیگرا بازی میں دیا مبرد پیشی لوکل والا میں شندنا مگا میرا فوٹوش دا کمپیوٹر دیگر وہ یا میگرا یا نہ میگرا یہ بازی میں دیا مگر فوٹوش گری تم بورو از بعد مگر کہنے ما انشاءاللہ صبح شناخت کارت جوڑنم داروز بعد 20 روز بعد والیکشن دنی ازنار خلطہ بلسر شندقتا بال کدا بردا لیکن مردم ازمو خودون چھ ہم پانیت نمشا یعنی بعض ایک آدم مر ٹیلفون کدا کہ شاید واضح نہ بشو وکیل کہ ازمو 4 سال مشا پیسہ گرتا کہ ما بریت شناخت کارت جوڑنم توال جوڑنا کدال پیسے ما واپس نمیدا ما بسیار ضرورت مند شدوم بسیار غدر بیکار بے روزگار شدوم پیسہ دا کار میں وہ برادرہ ہمیں شمو چطور تصور دین کی وہ کس دا پیسہ شناخت کارت بریشن جوڑ کنا وہ کس دا پیسہ پاسپورٹ بریشن جوڑ کنا اول تقصیر از خودون شما ہے نا بس وہ آدمہ بسیار بیننگا انمو آدمہ بسیار بیننگا کہ مردم از خود خوربازی میں دیا پیسہ از گر شمکنا ایک وقتا بیاد شماستا ہمیں 2021 کی سیل مہاجرین بعد از اقتدار طالبو دا پاکستان اما یک خبر ما بسیار واضح برای شما قومانا زیاد شما دا بروشتین از کوئٹا خبر ندارین یک بلو غوائی فیرامنین نفاق من دزین بین ازری کوئٹا و افغانستان شما نفاق من دزین تمام شمار نمو منای کمی کارار منار مگمنا ازری کوئٹا دا مریاباد سید آباد این دوی علمدار روڈ آباد بدنا ازری کوئٹا یعنی مناز 50 60 70 80 سال ایک دنہ ریزا اولی دشتن خب اولاتایش کٹاش دولی تقسیم در تقسیم در تقسیم وقت کڑول خرولی دا نصیب یار کدم شیک دنہ اولی امدا دا بروری زیاد دو ہمائی کی دا پسا نزول بے کوتل امدا زیاد انا آبادا کوٹگی آم رفتا ای جولی ازواز شنا بدا اولی خورسودا کدن برادرہ پیسی اخ تقسیم کدن دا بروری چونکہ اولی ارزان بود رابطہ نون جولی گرتن نون جم کوٹگی غدر ہے لیکن وقت کی ہم سیلی مہاجرین امادا انجی تقصیر بازم توقین قوما از خودون شما مہاجرین زیادہ شما آمادین شکر دا افغانستان بسیار زندگی مرفع داشتین 20 سال که امریکا دا اونجا بود شما بسیار قدر ترقی کرده بودین میلیاردار روپیه داشتین خوب کلو پیسہ داشتین خانه بسیار مجهز جوړ کرده بودین برای خوب اینجی که آمادین ما از کومگی سید الشهدا برای شما اولیاء را کرایه کدم شما را خانه کرایی دادم کرایه سے ماشم اشکایی دادم خرج مواد خوراکی یک ما شمار دادم اتا و جاغ دادم شمار لیاف دادم کنجله دادم یک بلوک چیزا خلاصه کنجله شم از توسطی سید الشهدا کومک کردم خودم مارچ قسمت داشتم از توسط دیگه قوم آدم مختلف مساجد
شمار اسکان لدی دوستای خیر کار مکت بسیار کلو دوستا بود کی کار مکت خود مخور پیسه نداشتم که از پیسه خود خودشون کمک کنم دیگه دوستا که پیسه دار بود اونا قد شما بسیار زیاد کمک کرد و وقتی که شما آمدین امون روزا محرم بود و نظرای محرم اتفاقا تمام برای از شما در شما کار آمده حتی ما دیاد می دیگه مردما مواد ظرفشویی می ورد پودر ظرفشویی می ورد یا گلوک چیزا خلاصه تا که واسه داشتن شما را دوستا کمک کردن دیگه امی دوستا که د بروری د هزار ټول نستن امینا ماشاءالله اولی هم قدر درن برارا خانواریش د بروی او لاتاش د بروی پیسه رہی کده اینا اولی خریده یا اولیش بسیار کټه جای دره خانه کرایی تماما جناب دوی ممو کسا که از اونجا ده بود تقصیر از خودون زیابد یا بسیار خانه مجهز داشت کابل پیسه هم قدر داشت زندگیش خوب شد نوکریای خوب داشت دلار تنخواه مخور یا هر کدام شي که اماد یعنی منجی از خانواریای خود که کویتا زندگی اونا از اونا پیشترم داد از یا پرسان کرد که شما مطلب خانه کرایی برای ما پیدا کرد و هم گفتون فلانی اولی که است یک دنه کراچیوان یا لیری والا یا ریڈی والا یا سوزی والا یا میوه فروش بنیزو زندگی نما 8000 9000 کرا میده ما خونده زور پیدا نم تو قدر گپ دی خونده زور پیدا مقدم گفتم ریڈی والا رو برکو این 9000 کرایه میده ما تور 20000 کرایه میده یک $1 پیشکی هم پیشکی میده و یعنی چیز رقم شد که قوما بجایزی که مجبوری یک دیگه خور احساس کنه درد یک دیگه خور محسوس کنه او شلون چی سن پیسه شد دمی ترم دهی زمان مردما از برار از خوار از خیش قوم کده زیاد از عزت آبرو کده زیاد سن پیسه یک بلوک مردم توجه داره تمام را نمگم خدا نخواسته ده اینجی اینی آدما که از اول دمینی زیولیا 10 سال 15 سال 8 سال میشیش ای بیچاره ور از اونجا جواب دادن یا آدمایی که نو از کابل کوچ کردم ده بود اینا تمام صاحب منصب بودن جی پیسه دار بودار چی بود اینا اینی آدما رزوی اولیاء برکت ای خوندای اولی هم بسیار کرونا مردی کردن خوندای اولی هم تمام چیز را پس پشت نشتا فقط پیسه را نظر گرفتن ای پراپرتی والا هم که در افغانستان اینا جب دو خر تقسیم نمیتونست یعنی جماعت پراپرتی واس کرد ای هم چور کدور شروع کرد اینا هم خوب قدر زی کارای اعظم مردم آزادی قدر دیست داشتن اینا خوب قدر مردم را که بس خاطر کمیشن خود چور کده گرفتن خونده خانه را مگو تو کرای خانه را انزی قصد کم نکو ما برایت نفر میگم دیگه اینا دی تازه یک کار دیگه شده که وقتی که مهاجرین را از ایران برکد اینا در افغانستان رفت و ما یک دفعه روی بری اینا بیشین خود توخیم امینا که از افغانستان مهاجر زود آمدد 30 سال در ایران از ایران 30 سال در ایران تیر کده 40 سال در ایران تیر کده همونج متولد شده همونج پیدا شده همونج کتا شده درس همونج خانده یا کاروبار همونج کده امینا خود افغانستان یه چیز نداشت نه امینا که پس ما دمی روزا شما قدم زیاد چیز کار کردیم ما همیشه مگم مو کتا ای بزمو ینمیا امو چیز را که مو پٹکنی امو چیز نی مو که مگی مو مسلمانی مو بله مسلمانی عمل ننی عملا مسلمان نی نزیبو مسلمان استه سودم مخری نمازم نمیخانی شرابم موچینی قمارم بازینی برار خورم بازینی ما با خدا دا زرطول دا یک دنه پراپرتی ششتا بودم یک اولی سودا شد برار چلا خارج بود وقتی که نوشتم شد مو اینجا استیام مگی دا افغانستان خبر نی ور چیز خیل مگا وقتی استیام نوشتم شد که یعنی اولی دا اینه قصص فلانی بود دا فلانی اینه قصص سودا شد اون مو آدم گفتیر 20 لک کم نوشتا کن روی بری از ماشتا روی بری خودم شیشتم امو ارزی نویس مگفت چرا 20 لک کم نوشتا کنم مگفت ولی علی ما مقدرو میگو خیلی آنه درمو مگفت یار تو برار خود بگی که ما اولیر دا 3 کروڑ سودا کدم 20 لک شمار بدی مگفت نه او بس مر نمیده تو 20 لک ازیر کم نوشتا کو 20 لک ازیر ما دا جیب خمید او آدم که پیسه اولیر خریده دو دا آسانی راضی نوشد که ما دا 3 کروڑ اولی خریدو میں 2 کروڑ 80 لک پیچ توڑیر نوشتا کنم خلاصه آخر وہ مرتکا راضی شد اینی آدم از برار خور 20 لک روپیه سر دیگالی اگر مو برخورد مو امیر رقم باشه مو از برار خو بکنی پیسه عتیق دوزی کنی پیسه عبیق دوزی کنی پیسه خوارخ دوزی کنی خوارخ دا جایداد انسان ندی سودم بخری قمارم دی شرابم بخری حق یک بخری دا یتیم ظلم کنی یتیم که من ازور تمام چیز قبضه کنی خب بس مو مسلمان از کجای مو
گفتار مو قد کردار مو همیشه تضاد داره متاسفانه. باز یک وقت اینجی آوازه شد که فلانی بیوتی پارلر که است دخترو را بیوتی پارلر کار یاد میده، آرایشگاه کار یاد میده که دخترو خودون چی بورس خود کو بیوتی پارلر واس کنه. خالی رسم و رواج نوشده ای زیلا دیگه مردما موره دو بیوتی پارلر هر روز موره خاتونو خود کو لکشم نه اتا یال مرد کو موره روزای نزدیکای شرنه خوری و نکاح وارسی خو دیگه دخترو بیچارگو که روزگار نداشت قرض قبل کده خدا 50,000 60,000 آورده خونده بیوتی پارلر ده لاکا روپیه و جمع کرد. لیکن از بعد شکایت بور شد که خمورش کار یاد نمیده ای خویش نزدیک نمایه ای بطر سرزمو پیخ میکشه. خو اینمی کارا کستا قوما د مینی وطن د مینی قومی مینی سوسایٹی مینی جامعه زن مهم متاسفانه فریب کار بورش دی مرد مهم یکی در مهم خو تمام رنا مهم امو بیننگای مو خاتونو هم مردم را بازی میدیا مرد کو هم مردم را بازی میدیا. و یالی تازه خبر شدم که دا زارتون امی دلاکا مو کوئی تگیا اور نایی مگی امی نا که موی رجورنا یعنی یک دنا خو یک بچہ خمار گوت که فلانی آدم مر مگا ما تو مر 50,000 بیدی ما تور کار یاد میدم ما راضی شدم که تم بور امی که قدم سری پای خستا مشا قدمی بود که هیچ کس نداشته کوئی چنه مکتب هم میخوان اسکول میخوان تم بور قدم تو گپ دی ہم 50,000 ما تور میدم تو کار یاد بگر خوب صبح اگر دکان واس کری بلدے دکان تا ما کتو کو مغن سامان وامان بری تمہیں خدمت دکان واس کو تا ما 50,000 برابر قدم کی رابطہ وہ گفت نہیں 1 لاکھ روپے بھی کو وہ من دمتر وہ کار ماما دیلا قدم دیگا اینیالی اینی نو کاروبار شروع اینی دلاکا اینی آراشگاہ مردانہ اینی نایا اینا که دا زارتاونا اینا منا از مردم درو یکنیم 2 لاکھ روپے میخوایا تو باین ما شمور کاریات میدو تا سے مار مگا خیچی دیست منا میدیا تا 4 مار مگا اولا که بیله که مو پیش مشتری هم دیست خطار کنه دا مویش بدونی که موی هم زولا تو خنی چی رقم کل کنی چی رقم نکنی از برای خدا و قوما روزی خور از خدا بقاین هنر دینن از هنر خو از اسکل خو روزی کمائی کن از غیرت خو از دماغ خو از عقل خو امی قومار چور نکن امو روزا که دفتر سحر بود شمور بخدا دفتر سحر امی رخشا والے بروری هزار ٹون امی رخشا والا از بروری تا دفتر سحر چند قدم راه نه یعنی منجی 2,000 گرفتد از مردم نابلد 2,000 کلدار گرفتد که بوبری هین شمور دفتر سحر مبرو مدنی بس پس نه از برای خدا امی تر نکن امی مردم خود خورچور نکن دخنی ایگو کتاک کی مور ایگو بیوه ایگو دختری یتیم ایگو بچه ریزه امو سرمایدار آیا خدا تور پیسہ بلدی امزی ده کہ یتیم دان دروازے تمات تو قدزو شرط بیلو یک بیوه کی دان دروازے تمات تو قدزو شرط بیلو باز دور پیسہ بدی آیا خدا وندالم تور میں نعمتای کو برے امزی ده کہ تو یتیم را رشخندی کو تو یتیم را مسخرہ کو تو بیوه را مسخرہ کو تو یک ضعیف یک کمزور یک بیوس را یک پایمندر تو مسخرہ کو قوماز برای خدا اینمی گناہا اینمی توہینات کہ دا دروازے شم مردم میا شمونار توہین دین بیوار ہے کوئی شرمگی بوری کو دنا خوشنمائی بیوار بایر باز ما ترم کو مرنم اینمی گناہا اینمی درو بلے تمام قوم مایا تمام قوم را در بدر کرا امروز موستای پای بوریج نمشی افغانستان ہم برادر دائی شوکی ہم دا تمام زمینار درو قبضہ کدری ہے چیچنیا ہم دا او غزگاہ از پاکستان نفر برده یالی ماجرین کی مره هر تمام نجایز مور شما اسکان میده. یه دامادگی ندارین، یک سوٹا بخرین، یک چماق بخرین، یک قمچین بخرین، یک اور چیز دیگه بخرین و برار که صبح هم تای پای خود خبر کن امی اولیار امی جایداد شمار که اونا درو قبضه منامنار هم چطور برنین چطور پس دجای خمورین وطن خور چطور آباد نین خانه خور چطور آباد نین خودون شم چطور زندگی حلال تیرنین نانے حلال چطور کمائی نہیں نولاتا ایک سٹوری آدمی دن کہ نانے حلال کمائی کن یعنی برنامہ را امروز ما اسپیشلی بلدے دلاکا جور کدو برے رئیش گرائی مردانہ از برای خدا شموم یک روز نے کاریات ندشتی یک خوازر بے بخت یک شگر لیری سیو زد بخیش سیو سودا
یک شگر چارماغ از افغانستان گیر کده ورد تله لیری سودا کد کلگیش پس چارماغ میگرده کی دیگرو خورد مامند یک شگر خاکشیر ورد دیگه شما مترنه یک شگر کارخانه صابون واس کرد دیگه شما مترنه یک شگر نان تاوگی شروع کرد دیگه شما مترنه برای خدا کار یاد بگیرین هنر یاد بگیرین برشین از اینج بورین گوجای دیگه کار یاد بگیرین اینج خوب بیزم اینج خوب ایت جای زندگی نمانده اینج نه اینج کارم نیا پیسه هم نیا عزت هم نیا آبروم نیا ایت خبر نداره کای زنده کای نی اونو منوس که ما شما رو گفتم از خانه خبر نشین خویا بلوغ آدمات رو او رزقندی مکت یا علم تبالیم اوزار رسنیه قوما و او یک باس دیگه این بی خواهش از شما کردنی بودم که همه قومای خود خوربازی نگه ما خوب روزم گفتم که ما رفتم از هزار تاون خوب شناخته خوب کلو شناخته ما را استیبلایزر ده 16,500 داده وقتی ما بازار رفتم ده 12,000 وقتی که ما را بازی میدین ما بلده یک بیوا بلده یک یتیم استیبلایزر میخرو ما را بازی میدین خو شما رو خداوند عالم خود چی درای نیک داید کنه اگر درای نیک داید نمشه امو نعمت که شمار داده یک دفعه امور از گیر شما بگیره تا شما بفهمین که قد مردم برخورد چی رقم بشه قد دوست برخورد چی رقم بشه پیش خدا سخت نیه یار یک دفعه از بلی پست کردن لخشنگ مخرین بندی کو میدم شه از بعد که 20 دن رئیس سر دنیا دوست سر دنیا اولی پیسہ تمام جائیداد سودا که پای جوړ نمشه نه چر که بدوا خونده این چر که قد قوم خو نامردین قد برار خو نامردین قد خود جامعه خو شما نامردین امیدوارم که امی گواهی ما کارشم نم دشه مهربانی کن خودخوری اصلاح کن اونمو دوستا با خدا اینوی قوم کتابال برقرار بلیم زو آدم برقرار که تمام روز غریبای خور کومک منا پایمندای خور کومک منا ناجورای خور کومک منا ہم والا کہ فیس واسی فیس اسکول ندر ہم نار کومک منا اینوی معاشرے اینوی سوسائٹی اینوی جامعہ بلیم زو آدم برقرار اگر ردیس اختیاری چرکو اگر باش کوئی قوم پروردگار عالم گا زلزلہ ورده گا یہ قوم رتبا امیدوارم که گواهی ما در شما بد نخورده شه انشاءالله سلامت بشه